زندگی تو تبریز چطوره؟ زندگی تو تبریز اولش خیلی سخت بود برام که اومده بودم. ولی الان فوق العاده است. خیلی دوست دارم تبریز رو. مثل شهر خودم میدونم. روستای لیند. روستای لیند که زادگاهمه. اونجا بزرگ شدم. افتخار میکنم سوادکوییم. بر روستای لیند. به همه تون پیشنهاد میکنم که حتما بیاید. از چند سالگی اونجا بودم، از بچگی دیگه تا فکر کنم تا 12 سالگی اونجا بودم. یعنی اونجا بودم کلی نه، یعنی مثلا سه ماه تابستون ما کلا اونجا بودیم. دوستان بریم بعدی. مهمترین خصوصیت تیرماهی ها چیه؟ خیلی صبورم. خیلی خودم اینجوریم، حالا بقیه ها نمیدونم. مهربونم هستم. آقا عشقان با هم تو یه روز به دنیا آمدیم. بریم بعدی. تولد در شمال، بازی در جنوب. متوجه نشدم یعنی چی. آها آره، یه پیشنهادی داشتم از پارس جنوبی جان، قبول کردم اونجا رو و خدا شکر تونستیم تیمی بریم به لیگ برتر و همونجا هم بمونم که بعدش برم استقلال و امسال داخل تراکتور باشم. صعود به لیگ برتر یکی از بهترین خاطرات زندگیم بود اون سال، چون آخه هیچ کسی به تیم اعتقادی نداشت زیاد. ما یه 4-5 هفته پایسن بود باخته بودیم، جامونه بودیم از کورس، تونستیم دوباره با تلاش برگردیم به جدول. فکر کنم 4 هفته مونده بود به پایان لیگ ما قهرمان لیگ یک بشیم که بریم به لیگ برتر. تو عمرت یه گل زدی، اونم که آفساید شد. من گل تو لیگ یک زدم، دوتا زدم تو یه بازی، یه دونه دقیقه 55 رو دیدم، دقیقه 89 بود، 85 بود. دیگه یک دادم البته، دیگه برتر نه. خیلی خوب بودی. شانس بعد من بود دیگه. دوست داشتم برای تراکتور یه گل بزنم، یه بازی حساس، ولی متأسفانه نشد. ایشالا تو بازی بعد بتونم جبران کنم. به قول بچه‌ها محمد خانزاد و مهدی تیگری، اگه گل میشد تا کمربندی سوادکو میدویدم. یا آهنگ مازندرانی بخون. اوه الان یل یل میدون یل مازرون میسم تیموری پلنگ میدون ای خدا. چرا اینقدر رفیق بازی؟ من نه با زیاد رفیق بازی نیستم. فکر کنم وقت تولدام میگن، تبریک میگم توی پیجم. خب همه بچه ها برای من میذارن و انتظاری هم دارن که من براشون بذارم. دوست دارم کوتاهی نکنم، حتی اگه شاید اینجوری بتونم دلشون رو خوش کنم. شرایط طوری که نمیتونم زیاد به فکرشون باشم یا زنگ بزنم. دوست دارم حداقل با این کار کوچیکم بتونم دلشون رو خوش کنم. من رفیق زیاد دارم، خدا شکر رفیق بازم. دوست دارم رفیقای خوبی که من داشته باشم که خدا شکر حالا همین بوده. رفیقای صمیمی زیادی دارم. درسته توی آنتالیا هم درسته آفرشی دست میگه. خدا رو شکر. اینستاگرام یا بولتن تبریک؟ ببینید اینستاگرام طوریه که من با دوستام زیاد در ارتباط نیستم. الان بخاطر شرایط فوتبالی من چند سال از دوستام جدا هم، از پارس جنوبی تا الان متاسفانه. ولی با یه پیام تبریک میتونم خوشحالشون کنم. فکر کنم این ساده ترین کاری که بتونم برنش انجام بدم.
چون همه دوستان به من لطف دارن، خیلی همش به من زنگ میزنن، کوتاهی از منه که من بهشون زنگ نمیزنم، از همینجا ازشون معذرت خواهی میکنم، ولی احساس میکنم با یه پیام تبریک شاید بتونم برشون شاد کنم. همه تبریز به میگن چقدر تولد تبریک میذاره، ولی وظیفه خودم میدونم واقعا اینو، اگه نظرم فکر میکنن که مثلا فراموش کردم، این یک کار کوچیکی که شاید بتونم انجام بدم. بهتری رفیقه تو تیم کیه؟ عداشو در بیار. بهیم زیاد دارم آخه تو تیم که سعیمی ها مثلا رضا اسدی، ایمان سلیمی، مهدی تیگری، سعید مهری، میلا فخردینی، ما این پنشه با آقای اخباری عدایی کیا در بیارم؟ آها مهدی تیگری. وای یه ضربه میخوره به پشت، میگه آی آی، تا نیم ساعت اینجوری میافته تا دکتر بره بالا سرش، همه تیم برن بازش بلند شه. فکر کنم این مهدی خورده عداش در میارم خوبه. با آقای اخباری هم که ماشالله اصلا تو زمین و بیرون زمینش خیلی فرق داره با هم، تو زمین خیلی عصبیه، بیرون خیلی آروم، ممارزم خیلی بد قاطی میکنه. توصیه میکنم سمتش نهید تو زمین. آخرین کتابی که خوندی و فیلمی که دیدی چی بوده؟ کتاب که اصلا نخوندم، چه دروغ بگم. فیلمم که دارم همگناه ها با سریال دل رو نگاه میکنم که خیلی جذاب شده، با پدرم مادر رو بردم، نمیدونم آخر چی میشه. من زیاد درسون نیستم اصلا، میگم یه زودو میگم، من فقط توی مدرسه میتونید به در بیاییم مدرسه شهید فلاح‌زاده، من همه رو تجدید میآوردم، فقط یه دونه قبول میشم بودم، ورزش بود، هنرم یواش من رد میکردن از کنارش که بگم آقای دوتا رو رد، ولی همه رو میافتادم به اختلاف. از این شاگردهایی بودم که میگن شریبه بود چی بود برای این بچه های ایران. این دوتا دیوانه که گفتم اینجا اندازشون، میگم همه رو میافتادم با اختلاف. از این شاگردهایی بودم که یه پای مدرسه و شریبه بودم برای امتحان تابستونه. من خیلی شلوغ بودم تو مدرسه، خیلی دوستم استاد دبیرمون رو یادم رفته، دوستم من حلال کنم از همینجا یه دبیری داشتیم خیلی اذیتش میکردم. من درسون که نبودم، همش برای شلوغی میرفتم مدرسه. یه بار رفته بودم گچ گرفته بودم پشتش هی مینوشتم، این میگفت تیموری کجاست، تیموری که بچه‌م آقا پشتت، آقا یه کدش نوشتم عمل گچ بچه بودم دیگه، دوستم حلال کنم دبیر جان گچ گچ من سرتک گذاشتی صداش قانی من اندار از کلاس بیرون. و یه دبیر دیگه داشتیم فکر کنم فوتبال هم مدیون بهشم، دبیر روستا که واقعا مثل پدر بود برام. درست به درس خود نبودم، یه دونه مثلا به چی بتون بگم، یه دونه از این چوبا داشت از اینجا تا تای کلاس دیگه بلند نمیشه زحمت داده به خودش، از همونجا همه رو میزد. فکر کنم راه پیشرفت من از همونجا بود که یهو من توی مدرسه بودم، از یه مدرسه دیگه من دنبالم برای منتخب آموزشگاهی بود که من رفته بودم توی یه تیم دیگه و اون دبیر که میدونست من فوتبالیست بودم جلوی من رو نگرفت، کلاسش خیلی سخت بود، معلم ریاضی بود به هم. من تو زندگی یه بار درس حفظ شدم، فکر کنم جدول ضرب بود که الان اصلا حفظ نیستم، جدول ضرب فقط با خاطر فوتبال یاد گرفتم. گفت به یه شرط میذارم بری جدول ضرب یاد بگیر. دو سه سال ازم پرسید رفتم، میگم که مدیونم بهش، از همینجا دستشو میبوسم، واقعا با اون چوبش من فوتبالیست کرد. گفتش که من که میدونم تو درسون نمیشه، اقلا باید تو فوتبال چیز باشه. که از همونجا باید با خانوادم صحبت کرد، من دیگه تونستم بیام توی مدرسه فوتبال پروین، اومدم توی نساجی، اومدم سایب و شمال، اومدم اصحاب جنوب، اومدم نساجی دوباره بزرگ سالان، تام پارس جنوبی، دوباره برگشتم استقلال و اومدم توی تیم بزرگ تراکتور. داستان فرغون و کار خیر چیه؟ والا من یه شب آقا این بیرون ایمان سلیمی و رضا اسدی و با میلا فخردینی دارن اذیت میکنن، نگاه کن نمیتونی نگاه کنیش، ولی حقیقتش دوست همین ایمانی که میگم، آقا ایمان لطف کرد توی استوری یکی از تبریزه کوچه خیابون طالقانی فکر کنم یکی از خونه آتیش گرفته بود، متاسفانه واقعا هیچ کس کمکی نکرده بود اون موقعی که ما رفته بودیم. من اصلا اهل ریا نیستم، کسایی که من باهاشون رفیقم منو کاملا نیست. واقعا منو میشناسن، اهل ریا نیستم، هر کاری
میکنم از ته وجودم، از تمام ته دلمه. اگرم ریاه دوستم از همینجا از همه بخوام که برن ریاه کنن انجام بدن، واقعا بتونن به دو نفر کمک کنن. این دست من هنوز از اون موقع تا الان. رفتیم اونجا واقعا شاید خیلی سخت بود، خیلی سخت بود. رفتیم خدا شکر من 3-4 ساعت اونجا بودم، تونستیم توی اینستاگرام تبلیغی کنیم که فرداش خدا شکر اون خونه کلا کوچه‌ای بود که اصلا نه بردزنی میرفت توش نه نیسانی که بتونن بالا رو خالی کنن، چیزایی که سوخته بود خالی کنن. متاسفانه خدا رو شکر، خدا رو شکر، خدا رو شکر بچه ها من همت کردن، خدا رو شکر فرداش تموم شده همین موضوع که الان خدا رو شکر دارن کارهای اولیش انجام میدن برای ساخت. فرغون هم که ماشاءالله رو آقایسا منو میبینه میگه دیگه با فرغون میریم با نمیشه از این بیرون بگیریم. سردستش اینه این لفت دینه.